سلام بچه‌ها، من لیندا موندا هستم و خیلی خوش اومدین به یه ویدیو جدید از بازی ساکورا اسکول سیمولاتور. من چند روز پیش داشتم توی این بازی میگشتم که یه سری آموزش‌های جدید پیدا کنم و واسهتون ویدیوشو بگیرم و بذارم. ولی وقتی به روز سوم بازی رسیدم تو اتاق زیر شیروانی این خونه یه چیزی دیدم که منو خیلی نگران کرد. ظاهرا روح بود. نمیدونم چی بود دقیقاً. 2 تا چشم قهوه‌ای بود که من نمیدونم چیه. حالا میرم نشونتون میدمش که فکر نکنین که من دارم دروغ میگم. ویدیو رو هم قطع نمی‌کنم که یه وقت فکر نکنین که من چیت زدم و یه چیزی به عنوان روح گذاشتم اونجا. گربه‌مو اینجا میشونم و میرم طبقه بالا که در واقع همون اتاق زیر شیروانی هستش و وقتی که یکم برم جلو میبینیم که یکی اون پایین واسه من نوشت های و اینکه 2 تا چشم قهوه‌ای جلو من که هیچ عکس العملی به من نشون نمیدن یا حتی به عنوان انمی نمیشن که بیان دنبالم و من رو بکشن و این واقعا منو نگران میکنه. حالا شما اگه میدونین اینا چیان لطفا به من تو کامنت ها بگین. خب بچه ها، همون جوری که دیدین خیلی ها میخوان اونایی که تازه شروع کردن به استفاده کردن از بازی ساکورا اسکول سیمولاتور رو با تئوریایی مثل همین تئوری که دیدید بترسونن و یه کار کنن که همه این بازی رو از روی گوشی هاشون حذف کنن، در حالی که خیلی از این تئوری‌ها الکی ان. یکی از این تئوری‌های الکی همین تئوری هستش که الان دیدین. حالا من میخوام بهتون آموزش ساخت این تئوری رو بدم تا شما دیگه از اینجور تئوری‌ها نترسین. اگرم همچین تئوری دیدین بیاین به من بگین، من میرم اون ویدیو رو میبینم و تتوشو براتون در میارم و آموزششو میذارم که شماها از این برنامه نترسین. حالا من میرم دکمه‌مو بیارم که این آموزشو براتون شروع کنم. ما برای ساخت این تئوری به شخصیت بویمون نیاز داریم و میبریمش اونجایی که میخوایم بگیم که وای اونجا روح هست. حالا من چون از اتاق زیر شیروانی توی ویدیو استفاده کردم میبرمش همونجا. شما گزینه منو رو میزنید و میرین توی کاراکتر ادیت، آیتم ادیت که اون بالا هستش و توی همون قسمتی که هستین میرین یکم پایین تا گزینه اینویزیبل کاراکتر رو میبینید. حالا روی این گزینه کلیک کنید و میبینید که شخصیت بوی شما محو شده. حالا از اون لیست میان بیرون و دوباره تبدیل میشین به شخصیت گرل. حالا وقتی با کاراکتر گرلتون از پله های زیر شیروانی برید بالا، یکی رو میبینین که داره اون پایین بهتون میگه های. چرا؟ چون که روال بازی اینه که وقتی کاراکتر بوی کاراکتر گرل رو میبینه بهش سلام میکنه و بهش میگه های. حالا بعضیا میان از این قضیه سوء استفاده میکنن و اینکه یه باگی هم تو بازی هست که وقتی یکی رو محو میکنی و با یه کاراکتر دیگه میری سمتش، چشمای اونی که محوش کردین معلومه. بچه‌ها یادتون باشه که خیلی‌ها میخوان شما رو از این بازی بترسونن، پس اگر همچین چیزی دیدین لطفاً همینجوری الکی حرفشون رو باور نکنین. بیاین به من بگین تا من برم ببینم آیا اون تئوری واقعاً تو بازی وجود داره یا با انجام یه سری از همین قلق‌ها و کلک‌های کوچولو میخوان شماها رو بترسونن. پس لطفاً اگه همچین تئوری دیدین زود باور نباشین و خودتون اول برین تستش کنین ببینین آیا اون چیزی که طرف میگه واقعی هست یا نه. بچه‌ها این آموزشمون هم تموم شد. امیدوارم خوشتون اومده باشه و یه کوچولو از نگرانیاتون راجع به انجام دادن این بازی کم شده باشه. تا ویدیو بعدی، بای بای. عزیزم